سلام به عزیزان دلم. امروز میخوایم روی مقوای مشکی با مداد کنته سفید یه اجرا داشته باشیم. طرح چون ساده بود من تقسیم بندی نکردم، ولی شما میتونید برای اینکه بدونید کجا چی رو باید طراحی کنید تقسیم بندی داشته باشید. با مداد کنته سفید شروع به سفید کردن میکنیم. هر جا بیشتر نور میتابه رو بیشتر سفید میکنیم و هی محو میکنیم، دوباره هی سفید و محو میکنیم تا به طرحمون نزدیک بشه. بعد سعی کنید که فشار دستتون جوری نباشه که مقوا اشباع بشه و دیگه موقع تمیز کردن و دورگیری رو با پاک کردن مشکل بخوریم و جاش بمونه. انقدر ادامه بدید تا به طرحتون اصلیتون نزدیک بشه و راضیتون کنه. فکر نمی‌کنم خیلی نیاز به توضیح داشته باشه، طرح خیلی ساده بود. اگه دوست داشتین ویدیومو و این به این آموزش‌ها علاقه‌مند بودین، لطفاً سابسکرایب و لایک فراموش نشه. فردا هم یه طرح دیگه براتون میذارم.